سلام، ما امروز اومدیم منطقه بیویو فینچ، اتفاقا نزدیک خونه خودمون هم هست. این خیابون بیویو هست که میبینید. یه محل پیاده روی داره که من مطمئنم خیلی از ایرانیایی که توی این منطقه زندگی میکنن اینجا رو میشناسن و گفتم که حالا یه معرفی هم بکنیم. دقیقا شما تو تقاطع بیویو و فینچ که بیاید به سمت بیویو نورس حرکت کنید، یعنی تقاطع رو سمت شمال برید تو بیویو، اولین چهارراه سمت چپتون این محل پیاده روی رو میبینید. اتفاقا یه پارکینگ فری هم داره، میتونید پارک کنید و راحت از این فضا استفاده کنید. میریم که با هم از این طبیعت و اتفاقا امروز هوام خیلی خوبه استفاده کنیم. اینجا یه تو این پارک محوطه هم داره واسه بازی سگا که اگه شما پت داشته باشید میتونید به صورت فری از این محوطه واسه آوردن پتاتون، به خصوص سگ منظورم، استفاده کنید. امروز تورنتو یه کوچولو هوا بادیه که یه جورایی خوبه، مشکلی نیست، انقدر بادش سرد نیست. ابر سیاه همون بالا هست ولی خدا رو شکر فعلا بارون نزده. همونطور که میبینید سمت چپتون محوطه بازی سگا هستش که شما میتونید پتتون رو بیارید. محیط خیلی قشنگه، خیلی سگا هم اینجا دوست پیدا کرده. ببینید اینجا دو راهه میشه. سمت راستتون یه لوپی هست که به قولی برمیگردید به خیابون اصلی توی خیابون کامرس که میخوره به بیویو، ولی ما امروز میخوایم بریم سمت چپ که به قولی مسیر اصلی امروزمون هم هست. ببینید توی این مسیرم شما اگه علاقه‌مند به دوچرخه سواری هستید هم میتونید دوچرخه خودتون رو بیارید، هم یه سری استیشن ها داره که میتونید به صورت پرداخت روزانه یا مینیموم تایمی که میتونید استفاده کنید و به قولی رنت کنید. امروز 24 آگوست 2025، یه جورایی آخر تابستون تورنتو حساب میشه. کم کم دیگه از اون گرماییه که شاید برای خیلی عزیز کننده است مثل خود من دیگه خلاص شدیم و کم کم داریم به استقبال هوای خنک‌تر و بارون بیشتر تا که دیگه حالا زمستون شروع بشه. درجه هوا هم که 24 درجه سانتیگراد هست. اینجا جاده جورایی مثل جاده‌های تو شمال خودمون میشه. میریم توی محیطی که کاملا خیلی سرسبز و به قولی درخت‌ها آدم احاطه میکنن. حالا بعضی هم میپرسن اینجا مثلا حیوان وحشی هم داره. اینجا حیوان وحشی خب مثلا کایوتی میتونه داشته باشه که اونم نه الان. اونا خب یه جایی همونطور که ما از اونا میترسیم اونا هم از آدم ها میترسن و روزا نمیان. همه علت این مسیرها رو زیاد توصیه نمیشه که
دیر وقت دیگه تایمی که تاریکه به عنوان مسیر پیاده روی انتخاب کنید. همونطور که گفتم اینجا یه منطقه‌ای که ایرانی زیاد داره، یه هموطن ایرانی هم گذشت. خیلی جای خوبیه واسه دوستایی که به خصوص تازه مهاجرت کردن و شاید یه ذره سخت باشه که دور و برایشون یه دفعه ایرانی نبینن. خاطر همین حتما این مسیر رو به عنوان پیاده روی به قولی امتحان کنید. حالا ما بعداً رو ویدیو هم میندازیم که قشنگ دقیقاً لوکیشن اینجا کجا هست، توی کپشن هم میذاریم. من خودم حالا اینم تجربه خودم، سال 2014 که مهاجرت کردم کانادا، اتفاقا خونم دقیقا نزدیک اینجا بود و یه جورایی هر روز من از این مسیر استفاده میکردم برای پیاده روی، خاطرات مختلف بعد از امتحانای سخت دانشگاه و آیلتس و کلا مسیری بودی که من برای آرامش قبلم بعد از این امتحان استفاده میکنم. خیلی جای دوست داشتنی هستش. میگم پیاده میتونید بیاید، اگه دوچرخه دارید میتونید دوچرخه‌تون رو بیارید و اینجا استیشن هایی هستش که میتونید دوچرخه رنت هم بکنید. امروز آسمون تورنتو هم خیلی به قولی قشنگ شده، ابرا یه حالت قشنگی به آسمون دادن. اینجا هم یه رودخونه ماننده که وسط راه شما میبینیدش. حالا امروز یه ذره آبش رفته پایین و خیلی هم جریان به اون صورت نداره، ولی بارندگی بیشتر بشه اینجا خیلی پر آبتر میشه. نمیدونم اگه میشنویدنه یه هموطنه ایرانی هم این پشت بکنم باربیکیوی چیزی گذاشتن، صدای موسیقی عارف میاد و اینجا دیگه کم کم داریم از محوطه پر درخت خارج میشیم، برمیگردیم به قولی از عمق داریم در میایم بیرون.
جلو اینجا سربالایی داره. این مسیر پیاده روی هم بگم یه مسیر طولانی هست. ما یه جورایی از وسطش شروع کردیم که از تقریبا اسکاربرو شروع میشه تا نزدیکای یانگ ادامه داره و دقیق ترش تا ویلادر. ما امروز دیگه یه تیکش رو انتخاب کردیم چون خیلی مسیر طولانیه. تو ویدیوهای بعدی اتفاقا مسیرهایی که میره سمت اسکاربرو رو میگیریم به خاطر اینکه خیلی حالت پارک جنگلی و قشنگی داره. اینجا خیابون مکسوم هست، یعنی ما به قولی یه میانبر یه شورتکاتی بود از خیابون بیویو رسیدیم به خیابون مکسوم، یه جورایی به موازات خیابون فینچ ایست حرکت کردیم. اونجا که میبینید استیشن هایی هستش که طرف بانک تیدی گذاشتن، شما میتونید با پرداخت هزینهش دوچرخه رو رنت کنید و استفاده کنید. حالا ما مسیر ادامه میدیم. این خیابون ماکسوم هستش، ازش رد میشیم میریم مسیر ادامه میدیم. حالا سمت راستمون یه جای خیلی به قولی جنگل تور قشنگی داره که یه ویدیو فقط بذاریم برای اون تو. خیلی جالبه. خیلی از دوستای من که مثلا میان تورنتو میگه محمود کجا خیلی قشنگه به عنوان جنگل، من میگم این دم دسترینه. شاید باورتون نشه. این تو سمت راست اینجا که دارید میبینید پشت این درخته یه جنگل به قول جنگلچه قشنگه که راه قشنگی داره و توی ویدیو جدا اونو نشون میدیم. ببینید سمت چپمونم حالا اگه شد آخر همین ویدیو سری میریم تو هم فیلم میگیم، اگه نه که میره برای ویدیوهای بعدی. سمت چپمون یه مزرعه‌ای هستش که اونرش واسه سیتی آف تورنتو، واسه شهرداری تورنتو، که به صورت قطعات کوچک با اجاره های خیلی پایین اجاره میدن به مردم. یعنی لاین اپ وجود داره، شما باید ثبت نام کنید. حالا اگه شد آخرین ویدیوی گردش کوچیکی همونتون میکنیم، اگه نه که ویدیوی جدا که ملت قطعات کوچیک رو میگیرن اجاره میکنن با قیمت خیلی پایین، ولی خب ویتینگ لیستش یه ذره زیاده. شاید شما الان ثبت نام کنید شاید مثلا 2 سال بعد بتونید قطعتون رو بگیرید و خیلی فانه دیگه. شما میتونید هر چی که توی منطقه میتونه جواب بده رو بکارید. میتونید گل بکارید، خیلی هم دیدم نشای گوجه میکارن، حتی فلفل. یه جور فان حساب میشه دیگه.
مسیر رو ما ادامه بدیم همینطوری میخوریم به خیابون ویلودر. یعنی باز یه شورتکت قشنگه. یه مسیری که تو خیابون شاید خیلی طولانی به نظر بیاد از بیویو تو ویلودل تو فینچ، تو این مسیر پیاده روی ما بدون اینکه حس کنیم مسیر طولانی را رفتیم و بهش رسیدیم. اینجا حتی تو فصل زمستون که برف هم میاد شهرداری تا اونجایی که میتونه این مسیر رو مینتین میکنه، نگهداری میکنه که تا اونجایی که بشه ملت بتونن باز استفاده کنن. اینطوری نیستش که تو فصل زمستون و برف تعطیل بشه، ولی خب نیاز به تجهیزات خودش داره. اونایی که با این منطقه آشنا هستن سمت ویلودل و بیویو و فینچ میدونن که اینجا خیلی هموطن ایرانی زیاده و خیلی مغازه‌های ایرانی میشه پیدا کرد. حالا تو ویدیوهای بعدی نشون میدیم سوپرمارکت‌های ایرانی، رستوران ایرانی، صرافی. کلا محله طرفدار خیلی ایرانی هست، ولی خب هزینه هاشو میذاره نسبتا به خیلی جاهای تورنتو بالا هم هست، ولی خب مرکز شهر حساب میشه. کلا این منطقه جزو نورثیورک حساب میشه که از نظر ساختار جدیده، یعنی مثلا GTA تورنتوی بزرگ رفته توی از این مجموعه سیتی آف تورنتو، یعنی الان اینجا جزو خود تورنتو حساب میشه. در مورد ساختار خود GTA یا تورنتوی بزرگ و خود تورنتو قسمت‌های مختلفش یه ویدیو بر روی مپ هم بذاریم که اصلا بگیم که خیلی‌ها فکر میکنن تورنتو خیلی بزرگه. نه، خود شهر تورنتو یا به قولی منطقه تورنتو کوچیکه، ولی تورنتوی بزرگه که شامل قسمت مناطق مختلفی میشه که بهش میگن تورنتوی بزرگ. مثلا اگه میخوام مثال بزنم، حالا ما چنین چیزی دقیقا تو ایران نداریم، ولی مثال میزنم. مثلا تو تهران منطقه تجریش هم جزئی از تهرانه، منطقه راهان هم جزئی از تهرانه، یعنی همش تهران حساب میشه. ولی اینجا اینطوری نیست. اینجا میگی تورنتو خودش جداه، مثل اینکه بگی تجریش. ولی تورنتو و مثلا اسکاربرو چند تا جا با هم ادغام میشن، میشه تورنتوی بزرگ، یعنی مثلا میشه تهران. یه ذره ساختار شهریش نسبت به ایران متفاوته، همونطوری که ساختار کلا استانیش نسبت به ایران هم متفاوته. خیلی شبیه به آمریکا، حتی به اروپا به ایران نزدیکتره. ساختار کشور کانادا خیلی شبیه آمریکا. اینجا هم میبینید سمت راست اینا دقیقا خونه است که چسبیده به محبت اینجا. خب حیاتاشون به قولی این ور هستش و اگه اینا جشنی بگیرن، باربیکیو چیزی، قشنگ سر صداشون هر کی اینجا پیاده روی کنه میشنه. خیلی حس حال خوبی میده، زنده بودن با آدم میده. دوستان الان هندی هستم، مثلا تلاش کردم ببینم به چه زبانی دارن صحبت میکنن. حالا ما تا ته این مسیر میریم، اونجا به چالا میرسیم دیگه، یه جورایی مسیر پیاده روی کات میشه. این یه جورایی ما میرسیم دیگه به
نزدیک خیابون یانگ. البته خب تا یانگ مونده ولی دیگه اون میشه خیابون، دیگه مسیر پیاده روی است. دیگه خیلی علاقه ندارم تو خیابون پیاده روی کنم، خاطر همین ما این مسیر رو برمیگردیم، ولی به خاطر اینکه ویدیو تکراری نشه توی خیابون سمت چپ برمیگردیم که باز برسیم به خیابون ماکسون. میذاره البته غیر طبیعی نیست، امروز ساندی هست، یک شنبه است دیگه، فردا ملت سالشون شلوغ میشه، نهایت استفاده رو دارن میکنن، یه ذره خب شلوغ‌تر هم هست. یه چیزی هم که فراموش نکنید موقعی که دوچرخه سواری میکنی توی این مسیری که به قولی مشترک بین پیاده روی پیاده روها، نمیدونم میشه کسایی که پیاده روی میکنن با دوچرخه سوارا، حتما فرض همیشه بر این بگیرید که طرفی که جلوتون داره، شما با دوچرخه هستید، طرفی که داره جلوتون پیاده میره طرف دیر میتونه عکس العمل نشون بده. حتما سرعت دوچرختون رو بیاری پایین، اعلام بکنید که من پشتتون هستم، یا مثلا I'm left I'm right، که خدای نکرده تصادفی با افرادی که دارن پیاده روی میکنن نداشته باشید. کلا مسیر پیاده دوچرخه سواری به آرامش، یعنی پیست رالی نیست. شما هم دقت کرده باشید هر کسی که تو ویدیو افتاده خیلی با آرامش دوچرخه سواری میکنه. آفتابم رفته پشت ابر، یه ذره خنک‌ترش کرده. ما الان رسیدیم خیابان ویلودل. انقدر تورنتو، انقدر جی تی ای، کلا کشور کانادا به قولی سوژه واسه فیلم گرفتن داره که من هر جا رو میبینم میگم این ویدیوی جدا خودش بد بشه. الان خیابان ویلودل که حالا به قولی خیابون شمال به جنوب حساب میشه، مثل یه جورایی مثل یانگه، خیابون اصلی تورنتوست، از یه تیکش که اتفاقا همینجاست تا به سمت راست خیلی جایی قشنگ داره و خودش میتونه یه سوژه ویدیو باشه. حالا ما خیابون رو برمیگردیم، ولی به خاطر اینکه ویدیو تکراری نشه خیابون ویلودل هستش. خب ما همین مسیر رو میخوایم به سمت چپ برگردیم که میشه خیابون بیشاپ. آفتابم از پشت ابر اومد، حالا داره زیادی گرم میشه. کلا حالا من بیشتر در مورد تورنتو میتونم نظر بدم، چون هوا خب دیگه یه جورایی بستگی داره، نمیشه کلی گفت کی سرد میشه، ولی حالا میگیم آخر سال، میگیم دسامبر به بعد دیگه هوا یه ذره سرد میشه. خیلی دیگه قید پیاده روی و فعالیت‌های خارج از خونه رو میزنم، ولی خودم من مثلا به عنوان من فن پیاده روی تو هوای سردم هستم.
خاطر همین تو اینجور فصل این موقع روز خیلی شلوغ تره تا مثلا شما این موقع روز بیاید تو دسامبر. دوستایی که توی منطقه که من مطمئنم تعدادشون هم زیاده، دوستای هموطن ایرانی که توی منطقه پیاده روی کردن حتما کامنت بذارن، نظراتشون رو بگن. دیگه من خودم از اینکه 12-13 سال کانادا هستم، همیشه با کامیونیتی های مختلف تو محیط کار، تو ورزش، باشگاه، کارهای والنتیری خیلی مهمه که آدم هوای هموطنایی که تازه مهاجرت میکنن و به قولی اول راهشون هست کمکشون کنیم. یکی از اون کارا میشه که راهنمایی کنیم که تایمایی که به قولی اوقات فراغت دارن کجا برن، از چیا استفاده کنن. نیاز نداره حتما جای دورم برم، میدم برفرض همین مسیری که امروز ما داریم میریم این الان تو مرکز شهر، یعنی جای دورم نیست، ولی واقعا یه پیاده روی 1 ساعته رویتون رو عوض میکنه. اینجاها خیلی از کشورهای شرق آسیا هم اینجا زیاد، چینی و کره‌ای. یه صندوق جالبی هم اینجا هست، حالا یه توضیح هم بدیم. اینجا یه صندوق هست نوشته take or leave a book، یعنی شما میتونید بیاید اینجا کتاب قرض بگیرید ببرید خونه استفاده کنید. البته این الان فرانسویه، مثلا بذار تعداد کتاباش هم امروز کمه. یه صندوقی که شما اگه کتاب اضافه دارید و دیگه استفاده ندارید میتونید بذارید اینجا، یا میتونید کتاب بردارید. یه کتابخونه کوچیکه دیگه. ببینید چقدر بحث اعتماد وجود داره که کسی نمیاد اینجا به قولی چیزی برداره و برنگردونه. خیلی چیز جالبی. حالا من این ظاهرا صاحب خونه اینو گذاشته اینجا، چون من تابلوی شهرداری چیزی نمیدونم تو ایران بهش میگن دیوار مهربانی، این همونه من نمیدونم، ولی این یه کتابخونه در این سایزی بود. ولی نکتهش اینه که اگرم خودتون کتاب دارید میتونید اینجا هم بیارید، یعنی اینطور نیستش که فقط، البته به کتابخونه های عمومی و بزرگ هم میشه کتاب اهدا کرد دیگه. خب ما داریم کم کم میرسیم به همون مزرعه‌ای که اونور بهتون گفتم که شهرداری اجاره میده تیکه تیکه و افراد علاقه‌مند و ویتینگ لیست داره. فکر کنم وقت بکنیم بریم از توش هم یه ویدیو خیلی کوچیک بگیریم. ببین تو این منطقه همونطور که میبینید هم خونه های قدیمی هست، هم خونه های رنوویت شده، خونه هایی که بازسازی شده. و این خونه هایی که به قولی دیگه خیلی قدیمی دارن میشن به خاطر خب اون اینفراستراکچرش و چیزای بحثای
لوله آب و برق و این چیزاش کم کم اونا هم میره سمت بازسازی. ببینید سمت چپمون همون مسیریه که اومدنی ازش فیلم گرفتیم. ما گفتیم برگشتنی از این راه بریم. حالا الان وارد اون مزرعه هم میشیم. این هدف از این ویدیوهایی که ما میگیریم بیشتر آشنا کردن مخاطبین به خصوص هموطنان خودمون که میخوام با جاهای دیدنی تورنتو آشنا شن یا دوستایی که به زودی میخوام وارد کانادا بشن، میخوان اطلاعات کسب کنن. ولی در کنار این جور اطلاعاتی مثل هزینه های زندگی، مثلا بر فرض مثال اجاره های اینجا یا هزینه های مثل خرید خونه، نه ما کم کم تو ویدیوهامون میذاریم. ببینیم اگه در این مزرعه از اینجا بازه، از همینجا بریم تو. بعضی موقع این درها رو قفل میکنن. نه باز بیا از همینجا بریم. این همون مزرعه‌ای که گفتم. الان میریم میبینیم توشو تیکه تیکه شده، حساببندی، هر شخصی اجارهش کرده از شهرداری با قیمت خیلی پایین. ولی من دیتیلشو نداشتم. آخر ویدیو از اسم اینجا هم فیلم میگیریم که شما خودتون هم میتونید گوگل کنید ببینید چجوری میتونید اینجا رو اجاره کنید. ولی میدونم که خیلی با قیمت پایینیه و دومی که یه ذره خب ویتینگ لیست داره دیگه، چون نمیدونم چقدر با دوستانی که شرق آسیا هستن آشنایی داریم. اونا خیلی علاقه‌مند به بحث کشاورزی و کارا هستن و اونا رو هوا این چیزا رو میزنن. جاتونم خالی، چه بوی خاک گلی میاد، خیلی دوست داشتنی. من خودم با بزرگم خب زمیندار بوده اطراف کرج و مهشهر. هر وقت میرفتیم باغ با بزرگم همیشه پر مشما با گوجه و خیار و فلفل و اینا می اومدیم بیرون. یه جورایی نوستالژی برام. فرض اینجا مثلا چی کاشته؟ اینجا چیزی داشتم تخصصیه، نمیشه فهمید طرف چی کاشته. حالا خدا رو شکر گفتم پدر بزرگم زمیندار بوده، خیلی اطلاعات چیم هم قوی نیست. الان منتظرم مثلا یه خیلی تابلو ببینم. اینجا مثلا حالت پیاز یه چیزایی هست مثل پیازچه است ولی خیلی چیاش
اون که گوجه است، اون که وسط گوجه است. این پایینیا نمیدونم یه چیزای شبیه بین پیاز و پیازچه است. این هم مطمئنم کار دوستان شرق آسیا است که چیزای خاص خودشونو دارن. اینجا الان چیه؟ سبزی. آهان این که خب انگوره. میگم اینجا خیلی جای دوست داشتنیه و مطمئنا این یه جا فقط تو کل تورنتو نیست، بدیهیه که شما میتونید سرچ کنید جاهای نزدیک خونتون هم پیدا کنید. نمیدونم اون تهیه که دارید میبینید تو ویدیو دیده میشه یا نه، نمیدونم کدوه، بیشتر شبیه بین کدو و فلفل، ولی فلفله چون قرمزش هم بالا است. میگم اینا خیلی چیزایی که خود برای ما هم جدیده، به خاطر اینکه خب هر ملیتی چیزای خودشو داره. اینجا هم باز انگوره ولی این دیگه طرف بهش نرسیده دیگه، خیلی سالم نمونه. اینا هم که بلال ذرت. کلا میگم یه حس خوبی داره مزرعه داری تو این سایت. بعضیا طرفدار بذر کاشتنن مثل سبزیجات، بعضیا دوست دارن نشا بکارن مثل نشای گوجه، مثل نشای فلفل، حالا هر چیزی که اینجا عمل میاد. ولی در هر دو صورتش یه لذت خاصی داره. ولی خب به قول اینجا خب زیاد تایمی هم نداره دیگه، چون وقتی ما به فصل سرما میرسیم دیگه اینجا امکانات گلخونه کردن رو نداره. خب اینجا ما کم کم رسیدیم به آخرش. اسم این باغ هم اونجا هستش، حالا تو ویدیو میگیرم، میگم میتونید خودتون گوگل کنید و اسم اینجا هست بیشاپ الوتمنت گاردنز. اینو خودتون گوگل کنید و ببینید که به چه صورت میتونید ثبت نام بکنید واسه اجاره کردن. ببینید کلا تو وارد این منطقه هم شدن تابلو زده که اوپن به پابلیک نیست، ولی اینطوری نیستش که ملک شخصی باشه. شما به عنوان بازدید میتونید بیاد، ولی خب حواستون باشه که به قول قطعه افراد صدمه نزنید. خب ما دوباره برگشتیم به خیابان مکسوم. ما یه ادامه کوچیک میدیم تا اون پارک پایینتر، دیگه نمیخوایم ویدیو خیلی طولانی بشه و تا اون پارک میریم و انشالله ویدیوهای بعدی مناطقی که نزدیک اینجاست میگیم. این دوچرخه هم دوچرخه‌ای است که گفتم شما میتونید رنت کنید. ما تو خیابان مکسوم هستیم، یعنی شما همین خیابان مستقیمی که همراهی که ما داریم میریم ادامه بدیم به خیابان کامپلکس میرسیم که باز اون خیابان معروفیه. اگر اونوری بریم به فینچ ایست میرسیم. اینجا هم همون مسیر است که میره توی دل جنگل که گفتم یه ویدیو جدا بعد ازش بگیریم. میره یه راهی اینجا درست شده میره تو که اینم میگم خودش یه ویدیو جدا و حتما اینجا رو روز برید، چون اینجا شبا خب گفتم کایوتی داره، شاید بهتون حمله کنه. کلا کشور کانادا مهم نیست چه شهری، حالا بعضی شهرها بیشتر، مثلا شما سمت آلبرتا و استان مثلا بریتیش کلمبیا برید بیشتر میشه،
حیوان درنده همیشه جایی که خیلی سرسبزه هست و به خاطر همین تایمایی که خیلی تاریک میشه یا خیلی خلوت میشه و انتخاب نکنی واسه پیاده روی. سمت چپ همون یه پابلیک اسکوله. این خیابانی که ما الان هستیم توش، یعنی به خصوص این قسمتی که الان راه میریم، در زمانی که مدرسه باده و تایم باز شدن و بستن، یعنی صبح و بعد از ظهر، خیلی اینجا شلوغ میشه. بچه مدرسه یا اینجا رو پر میکنن و خب بدیهیه که تعداد ماشینا محدوده توی تایم اینجا. و مثلا سمت راستمون یه پارکیه که من میخواستم ویدیو اینجا رو قطع کنم ولی دلم نیومد. اسمش مکسوم پارکه، خود خیابون مکسومه که اینم باز یه جای قشنگ و دوست داشتنی. اگه بچه کوچیک دارید میتونید بیایید اینجا در کنار مسیر پیاده روی. حتی من یادم موقعی که درس میخوندم من اینجا از اینجا استفاده میکردم مثل درس خوندن، یعنی سکوت خوبی هم بعضی موقع داره که شما اگه تو خونه نمیتونید درس بخونید میتونید بیاید اینجا. ما هم یه دوره به باری قمری زدیم دیگه. کامنت بذارید، لایک کنید، ما رو ساپورت بکنید. انشالله تا اونجایی که میشه اطلاعات کامل و بیشتر در مورد قسمت‌های مختلف این شهر و فقط هم این شبکه ما، این چنل ما فقط برای واکین نیست. ما هر اطلاعاتی که دیده بودیم که برای خودمون خیلی مفید بوده حتما شیر میکنیم. هر چی میتونه باشه، مسائل کاری، مسائل مرتبط به نیوکامرها کجا برن چیکار کنن و هر چیزی که میگم برای خودمون مفید بوده رو با شما حتما شیر میکنیم. اینجا هم که همون پابلیک اسکولی که گفتم. خب میگم نمیخوام زیاد ویدیو طولانی بشه به خاطر اینکه اتفاق نیفته و حوصله دوستان سر نره. ما تا کامر میریم و کامر دیگه قطع میکنیم، چون خود خیابون کامر دیگه خودش خیابون اصلی حساب میشه. نه که اصلی ولی فرعی هم نیست، خیلی معروفه که میتونیم یه ویدیو جدا خود کامرز بگیریم. حالا کم کم به اون چهارراه میرسیم. اون نمیدونم چراغ قرمز تو ویدیو میبینید یا نه، اون جلو خیابون کامرزه. این خیابون مکسوم که الان ما داریم توش راه میریم یه خیابون دوست دارم. من خودم خیلی دوست دارم، خیلی هم ازش خاطره دارم. میگم سال اولی که اومدم کانادا تورنتو، چون خونم قشنگ برای این خیابون بود، هر روز من اینجای پیاده و خیابون بلندی هست و دوست داشتنی. چه لحاظ دوست داشتنی که خیابون اصلی به اون صورت نیستش که خیلی ماشین رد بشه، خیلی هم فضای دوست مثل یک کوچه تو ایرانه. یعنی من به این میگن اونیو، مثلا رود حساب نمیشه دیگه، ولی خیابون دوست داشتنی هر لحاظ برای پیاده روی هست، چون خیلی بافته. یعنی تو خیابون نیست، راه نمیرید دیگه، رسما بغل خونه ها هستید. خیلی خوب دوستان، ممنون که با ما بودید و ایشالله که این ویدیو لذت برده باشید.
تا ویدیوهای بعدی، خداحافظ.